میخوام زانوی شلوار پسرم رو که پاره شده بود رفو کنم تا بتونه دوباره استفاده کنه. سلام، خوش اومدید به دنیای خیاطی ظریفه. اول یه پارچه مناسب رو انتخاب میکنم که کمی بزرگتر از اون قسمت پاره شده باشه. بعد پارچه رو از پشت کار با لایه زانفیکس فیکس میکنم تا دوخت تمیزتر و محکمتری داشته باشیم. من از لایه زانفیکس مشکی استفاده میکنم. اگه جنس لایه زانفیکستون خوب باشه یه لایه هم کافی، ولی من به صورت چند لایه در میارم و بعد بین پارچه و این پارگی قرار میدم و اتو میکنم. این کار برای موقعی هستش که قسمتی از پارچه شلوار کلا نابود شده و برای پوشوندن اون قسمت از این روش استفاده میکنیم. جای پارچه وصله رو با اتو و لای زانفیکس محکم میکنیم و اون قسمتی که پارچه نداره اینطوری پوشیده میشه و برای مراحل بعدی آماده میشه. مرحله بعدی برای محکم کاری چند باری با چرخ روش زیگزاگ میرم. چرخ من ژانومه 815 هستش و برای زیگزاگ زدن این دکمه قرمز باید روی این قسمت باشه که شکل زیگزاگ هم داره. بعد به نوشته های زیر عکس زیگزاگ نگاه میکنیم و تنظیماتش رو انجام میدیم. زیر عکس زیگزاگ چند تا ردیف داریم. هر کدوم از این نوشته ها نشون میده که توپی های سمت راست چرخ روبروی خودتون به چه شکل باید قرار بدید. نوشته اولین ردیف باید با توپی بزرگ مطابقت داشته باشه و همینطور قسمت های بعدی با بقیه توپی ها. پایه چرخ همون پایه A هستش که برای دوختای معمولی استفاده میشه. ببینید الان من تنظیمات رو درست کردم. این اهرم رو هم باید بین 1 تا 7 قرار بدیم که من روی 5 میذارم. این قسمت پایه چرخ رو در میارم تا بتونم شلوار رو داخل این اهرم قرار بدم و بعد راحت زیگزاگ بزنم. چند بار به صورت رفت و برگشتی این پارچه وصله رو به پارچه اصلی شلوار زیگزاگ میدوزیم. این کار باعث محکم کاری میشه. خب بعد ببینید بعد از زیگزاگ شلوار ما به این شکل در میاد. اگه براتون ظاهر قضیه خیلی مهمه، وصله های آماده توی بازار که همرنگ پارچه هم هست میتونید استفاده کنید. من یه وصله با رنگ شلوار روی زانو دوختم که اگه دوباره پسرم خورد زمین این پاره بشه. وصله آماده رو اول با سوزن ترگ صفر کردم، شروع کردم دور تا دورش رو چرخ کردم. برای محکم کنی وسط هم به صورت یه به علاوه دوختم. خب کم کم کارمون به پایان نزدیک شد. ببینید چقدر تمیز شد. دفعه بعد که لباس مورد علاقه کوچولوهاتون پاره شد، به جای دور انداختن این روش رو امتحان کنید. اگه این طرف هم به کارتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید، کانال منم سابسکرایب کنید. ممنون که تماشا کردید. دوباره میبینمتون.